شیوع ویروس کرونا موضوع تعطیلی شش لیدر از لیگ قهرمانان آسیا در حالی مطرح شده که لیگ برتر فوتبال ما همچنان در حال برگزاری است و گویا قرار نیست این مسابقات علارغم توصیه‌ها و فشارهای اهالی فوتبال لغو بشه. ما ورزشکارا هم انسان هستیم، خانواده داریم و خانواده نگران ما هستند. خدای نکرده اگه این بیماری سرایت کنه به تمام کشور ما، واقعا خانواده ها عذاب میبینن، عذاب میکشن و جمع کردنش داستان داره. ما اونقدر مطمئن نیستیم که حالا شرایط اسکانمون بتونه به هر حال این ویروس رو، یعنی توی اون جایی که استراحت میکنیم، نداشته باشه. ابلاغیه رو حالا برای ما تا این لحظه ارسال نشده. حالا اینکه بله البته تناقض ما دیدیم حدود فکر کنم ساعت 6 7 بعد از ظهر گفتن کل مسابقات تعطیل، چند ساعت بعد گفتن که بدون تماشاگر، و در واقع در خصوص تصمیماتی که در واقع گرفته شد در همون ستاد ما یه جورای تناقض دیدیم. برگزاری بدون تماشاگر دیدارهای لیگ برتر و اقدامات پیشگیرانه ای از جمله استریزه کردن و گندزدایی استادیوم ها هم پیش از بازی ها خیلی بازیکنان و اهالی فوتبال رو متقاعد نکرد. ما انسان نیستیم؟ کی باید جواب گوش؟ اگه شما ادعای فوتبال لبنان افسی هم این کار رو کرده، چرا از اون ارگو برداری نکردی؟ کمیت را فدای کیفیت نکنیم. نخواهیم که فقط آمار رو درست کنیم، خدای نکرده بعد پشیمانی به بار بیاد. اصلا یه سال لیگ نداشته باشیم چه اتفاقی میفته؟ ما جونمون که مهمتره. مثلا حالا یه تیم همین الان یه تیمو قهرمان کنن چه اتفاقی میفته؟ این تعطیلی بازی بهترین تصمیم ممکن. میدونن که فوتبالیست ها قوی هستن، به نظر خودشون فکر کنن قوی هستن، ولی اینجوری نیست. کرونا با کسی شوخی نداره. بازیکن های حرفه‌ای توی زمانی که ورزش میکنن تا 48 ساعت از حتی سالمندا و افرادی که مشکل های بیماری دارن بسیار آسیب پذیرترن. برگزاری مسابقه وقتی سلامتی توش لحاظ نشه اصلا چیز جالبی نیست. حالا اما با توجه به شرایط کنونی و گسترش ویروس کرونا، انتظار میره مسئولین ورزش و سازمان لیگ تصمیمی مناسب برای رشته پرطرفدار فوتبال، اون هم در سطح لیگ برتر بگیرن. از مسئولین میخوام که ببینن دیگه، شرایط ما رو درک کنن. شرایط واقعا اضطراریه، همه جا بیماری پخش شده. اینکه یه تصمیم خاص برای همه جامعه ورزش بگیریم، به نظرم یکی این که در سطح ما نیست، همونطور که اشاره کردید ستاد عالی مقابله با این کار داره تصمیم میگیره، ضمن اینکه واقعا به صلاح نیست. لذا ما به فراخور همونطور که الان بسیاری از مسابقات، گرد همایی ها، آموزش ها، کلاس ها، دوره ها همه تعطیل شده دیگه، چیزی هم به پایان سال نمونده. به نظر من ما یکی دو سه هفته داریم فقط برای فوتبال و بعد وارد بازی های ملی میشیم. خب همه اینا رو شنیدید، باز هم فوتبال همچنان تعطیل نیست و رقابت ها به روال خودش باقیه. برنامه هفته بعد رو هم از الان فوتبال دادن، خیلی هم پاسخگو نیستن. اون ستاد مبارزه با کرونا در ورزش که اطلاعیه شماره 4ش هم مبنی بر تعطیلی همه اماکن ورزشی در سطح کشور اهم از خصوصی و دولتی است، تاکید کرده که فوتبال از این قاعده مستثناست و مسابقاتش بدون تماشاگر برگزار میشه. دیدی که اهالی فوتبال خیلی از این موضوع راضی نیستن و اینکه چرا حالا اینقدر اصراره که فوتبال برگزار بشه مشخص نیستش. اینقدر حالا همه چیز در این مملکت اهمیت نداره، تعطیل داره میشه، فقط فوتبال ظاهرا مهمه. در صد آرزو موفقیت میکنیم برای ورزش کشورمون، انشاءالله که فوتبال هم بالاخره به سرانجام برسه و کسی آسیب نبینه انشاءالله.